خب ببینید غلظتش همین شکلی باید باشه. گولاچ نونی که اگر تو ماه شعبان نمیپختن حتما اموات میمد به خوابشون. الان دیگه قالب میزنن، گل میزنن، یه حلوای فوق العاده خوشمزه است. خوش آمد به همه دوستان عزیز و مهمونانی که تشریف بردن به شهر سمنان. خیلی خیلی خوشحالم از اینکه به شهر ما اومدین و اقامتگاه ما هم خیلی خیلی خوش اومدین. ممنون از تولید محتوایی که قراره از شهر ما بذارید. من الان میخوام براتون آموزش یه حلوا سمنانی رو بذارم. این حلوا برنجیه که مخصوص روستاهای جنوب سمنانه. این حلوا از 3 قلم مواد تهیه شده: آرد برنج، روغن کنجد و شیره توت. و سمنان درختان توت خیلی زیادی داشته و خانوم‌های سمنانی با شیره توت و آرد برنجی حلوای خیلی خوشمزه، کم کالری و بی ضرر درست کردن که الان من طرز تهیه‌شون رو براتون میذارم و درست میکنم. نوش جان کنید، نظرتون رو به ما بگید. این حلوا توی این روستاها، مخصوصا خود روستای خیرآباد، به شدت حائز اهمیت. هم تمام مراسم جشن‌ها و هم در تمام مراسم عزایی‌ها، متولد شدن نوزاد، در تمام مراسم‌ها از این حلوا استفاده میکنن. کاسه بزرگ داشتیم که داغ بشه، یه چند دقیقه که روغن داغ شه موادمون رو با هم قاطی میکنیم. موادمون هم 3 قلم بود کلا. روغن کنجد، عطر این حلوا به روغن کنجدشه. با روغن مایع یا روغن سرخ کردنی دیگه درست کنید هرگز اون طعمو نداره. شیره توت رو با آرد برنج با هم ترکیب میکنیم. بهتره که اینا زمانی که ترکیب میشه یه چند ساعتی بمونه بعد سرخش کنیم، ولی حالا الان چون زمان نداشتیم همین الان درستش میکنیم. یه مقدار آب فقط جهت اینکه رقیق تر شه شیرمون. عجب شیره‌ای که هم اینجا خانم‌ها درست میکنن شیره محلیه. شیره خرما، شیره انگور، همه این شیره ها هست، ولی اون چیزی که به نام این روستا ثبت ملی شده شیره توته. شیره خرما برای فصل تابستون بهتره چون گرمه، درست زمستون این مقدار گرمه، چون تو روز سرد زمستون هم این حلوا همیشه رو کرسیه خانم سمنانی بوده. بله ثبت ملی شده. کلاته های پیغمبران و سارو سمنان که باغ‌های زردآلو، توت، آلبالو دارن، شیره توت‌های بسیار خوشمزه دارن که این شیره توت هم مال همونجاست، مال قلعه های سارو و سمت پیغمبران سمنانه. 2:1 یه دونه آرد برنج، 2 تا شیره، یعنی هر چقدر حالا یه لیوان بود، یه استکان بود، یه پیاله آرد برنج استفاده کردین از همون پیاله 2 تا شیره. اگه مثلا 2 تا استفاده کردین 4 تا، دقیقاً 2:1 روغنم دقیقاً به اندازه که شیره میریزید. این حلوایی که باید توی روغن قوطه ور بشه، یعنی اگر توی روغن قوطه ور نشه حلوای اصلا سرخ نمیشه. و تمام روغن آخر سر بهتون نشون میدم برمیگردونه، یک قطره روغن هم جذب نداره. خب ببینید غلظتش همین شکلی باید باشه. حالا میریزیم تو روغنی که داغ شده. ببینید روغنش کاملا باید این شکلی بشه، یعنی این حلوا کاملا تو روغن قوطه‌ور و زیاد سرخ شه. اگه روغنش کم باشه سری میچسبه و اصلا حلوا نمیشه، گوله گوله میشه. بعد که سرخ شد ما اینو میزیم توی یه آبکش، حتی یه قطره روغن روش نمیمونه. بعد یه 25 دقیقه نیم ساعتی کامل هم بخوره.
نونی که اگر تو ماه شعبان نمیپختن حتما اموات میمد به خوابشون. چطوری؟ جریانش چیه اینا؟ جریانش اینه که انقدر اعتقاد داشتم به این قضیه، مادر بزرگا گاهی اوقات خودشون تواناییشو نداشتن. خب به بچه‌ها که میگفتن چون فراوریش سخت بوده یه خورده براشون، شاید پشت گوش مینداختن، یه خورده میگفتن حالا باشه یه چیز دیگه خیرات میدیم. مادر بزرگ فرداش که از خواب بیدار میشد میگفت دیشب فلانی اومد تو خوابم، مادر بزرگ تو، پدر بزرگ تو گفت چرا گولاش برام نمیپزی، ماه برات تموم شد. چون به ماه شعبان ماه برات میگفتن قبل از ماه مبارک. به به. یعنی در واقع اینجوری شیرشون میکردن که بپزن. آره چون خودشون خیلی اعتقاد داشتن به این قضیه، فکر میکردن هر خیراتی که بدن شاید انقدر مفید به حال اون میتشون نباشه تا گولاچو بدن. انقدر که اعتقاد داشتن حتما گولاچ باید خیرات بشه. بله اینو خوب شد. خب اما کاش سمنانشو میگفتم، مثلا نگفتیم جریان مال چیه. نه اولش نباید میگفت. خب دوباره بگیریم. اولشو فقط بگیریم. بگیریم آره اولشو بگیریم. خب مثلا کولاچ درسته؟ گولاچ. نونی که اگر تو ماه شعبان سمنانی ها نمیپختن امواتشون میمد به خوابشون. این خوبه نه؟ یه گولاچ و گله میکرد. یک دو سه. گولاچ نونی که اگر تو ماه شعبان سمنانی ها نمیپختن حتما امواتشون میومد به خوابشون رو گله میکردن. حالا چطوری؟ جریان چیه؟ مواد اولیه شیر، زردچوبه، شکر، خمیرمایه، حالا سلیقه‌ای گلابم اگه خواستن بهش اضافه میکنن. گلاب. بله با این خمیر درست میشه، میمونه جا میفته وقتی و اینکه خیلی فوت و فن اینو داره که بعد شما متوجه بشید که خمیرتون ور اومده آماده شده. اگه خمیر آماده بشه به این صورت پاکتی میشه. میبینید یه شیرینی شبیه این تو شمال درست میشه که شما فکر کنم توضیح کامل. سومالیا یک نونی شبیه این دارن بهش میگن نان خرفه. با همین رسیپی منتها به جای شکر توش کدو حلوایی میریزن، هم توی روغن سرخش میکنن و هم تو تنور میپزن. دقیقاً همین نون روغنی و نون نزدیشونه که تو مراسم عزاداریشون هم پخش میکنن. ما سمنانی‌ها بهش میگیم گولاچ، سنگ سریا میگن گولاچو، زنجان میگن اردک، یزد میگن سیروک، کرمان میگن روغن جوشی و گرگان هم میگن نان روغنی. اینا تنها تفاوتی که داره رویش، ما تو سمنان دارچین و شکر میزنیم، زنجانی ها مربا میزنن، یزدی ها ارده میزنن، ارده درسته، بعد کرمانی ها هم شیره خرما میزنن. بیسش در واقع نون روغنیه که تو کل کشور داریم و همه جا هم نونی بوده که به عنوان نون ما میگیم حالا برات، نون اعیاد استفاده میشه. تو اعیاد هم جشن‌های علم خودمون جشن شعبانی، عید قدیر و هم عزاداری‌ها. ولی میگم یه مقداری حالا رویه‌هاش فرق میکنه و نون شمال باز فرقش اینه که با کدو حلوا شده میشه. ولی خیلی شبیه به اینه مزه‌اش. آره رنگش هم دقیقاً نان خرفه. هم مازندران داره هم گیلان. یه عکس میگم نور سیناش خوبه؟ نورش خوبه؟ یک دو سه. خب ترشو میگیری من اینو بگم؟ ادامهشو بگم بریم. یک دو سه. قدمت این نون اونقدر توی سمنان زیاده که الان ثبت ملی هم شده. بسیاری. خانم شما چرا اینقدر لباساتون زیباست؟ لباس کجا میشه این؟ من چون آذری اصالتاً و اصالت تبریز و اردبیل و اینکه اصالتاً حفظ بشه لباس آذری. یکی از لباسهای سنتی دوستان آذربایجان. بله البته یه مقدار تم قاجاری داره چون قاجارم ترک بودن دیگه در بله. آره بیشتر قجری میخوره. اما خب آذری همینو لباس فاخری هم هست. یعنی از دوختش از جنس پارچش مشخصه یه لباس همچین درست حسابی هم هست. دست بلد نکنه. خب
ما اونا رو میگیری؟ آره بعد قالب کردی آره بله. قالب میزنی نمیشم بدون قالب. همینجوری دارن هم میزنن. الان روغنش آبکش میکنم، میبینید هیچ جذب روغنی نداره، کاملا روغنش رو پس میده. خب حلوامون رسید. خب ببینید الان حدود 25 دقیقه تا نیم ساعت هم ایستادیم. دیگه زمانی که حلوا این شکلی از روغن جدا شد، یعنی دیگه نمیره تو روغن، مثل اولی که گذاشتیم دیدین قوطه ور بود، دیگه نمیره تو روغن قاطی بشه، یعنی این حلوای ما آماده است. خاموشش میکنیم و آبکش میکنیم. نریزه ماما. نه اینطوری میریزه. این حلوا حتی یه قطره از این روغنش هم توش نمیمونه، کامل میره و یه حلوای کاملا خشک و خوشمزه و سالم، چون هیچ شکر و مواد افزودنی نداره و به نسبت تمام حلواهایی که ما تو کشور داریم شاید بهتون بگم بی‌ضررترین و رژیمی ترین حلواست. حالا این حلوا ما یه 10 دقیقه بهش فرصت میدیم خنک بشه. بعد که خنک شد، حالا قدیمش شکل گوله گوله بود و به دست بشه یه سری هم حالت اینجوری مثلا نون کوچولو اون شکلی درستش میکردن، الان دیگه قالب میزنن، گل میزنن، یه حلوای فوق العاده خوشمزه است. بفرمایید. به ما هم تست بده. بعد بعد یه بار اسم این حلوا چی میشه؟ حلوا برنجی سمنانی.